به نام خدای مهربان. سلام. توی این ویدیو میخوام در مورد حاله چاکرای قلب یا چاکرای چهارم صحبت بکنم. ببینید، حاله سبز یا کلا انرژی سبز یه انرژیه که نه خیلی پایین و زمینیه و نه خیلی بالا و آسمونیه. خب چاکرای قلب هم یه چاکرای واسطیه بین سه چاکرایی که مربوط میشن به عوالم بالا و مربوط میشن به تجربه های روحانی، پیشرفت های روحانی و معنوی. سه چاکرای پایینی هم مربوط میشن به زندگی زمینی، مثلا نمیدونم بقا، امنیت، قدرت، اراده، لذت. ولی چاکرای قلب یا این انرژی سبز رنگ چیکار میکنه؟ یه واسط است، یعنی واسطیه بین زمین و آسمان. پس این نکته رو که شما در نظر داشته باشید وقتی که وقتی که حاله سبز شفافی توی آدم میبینید خیلی نکات دستتون میاد. خب ببین، یه آدمی که چاکرای قلب خوبی داره، پس حاله سبز شفافی داره، یه آدمیه که به یک توازن درونی نسبتاً خوبی رسیده. خب و حالا بهتون میگم چه مواردی توی این رنگ حاله تأثیر داره و نشون دهنده چه مواردی. حاله سبز رنگ سالم رنگش شفافه، سبز درخشانه، نه سبز کدر یا تیره. و اطراف فردی که حاله سبز شفاف و سالمی داره یه فضای دوست داشتنی آدم حس میکنه. خب حالا من شاید کلمه بهتری براش پیدا نکردم، ولی یه فضای دوست داشتنی آدم حس میکنه. و حالا برای یه سری افراد خاص این رو عرض بکنم، بوی انرژیاییش هم بوی بوی مثلا یه جنگلی رطوبت زده، مثل در واقع یه برگ تازه، نمیدونم چجوری بهتون بگم. بوی انرژیاییش اینه. حالا بوی انرژیاییش توی حالت منفیش یا گرفتش هم یه حالت مثلا یه رطوبت خفه است. خب حالا اینو اصلا فراموش کنید. بعد عرض کنم که پس شفاف و واضحه حالش و حرکاتش هم نرم و روونه. یعنی اگر مثلا حال انرژیش ای پرش داشت، ای نمیدونم قطع و وصل داشت، یه حالت ناموزونی بود، پس این نشون دهنده مشکل درش. و ببینید دوستان، نکته مهمم اینه که شما وقتی که اکثر افرادی که میبینید حالشون شاید تو کل بدنشون کامل پخش نشه. می‌دونید چی میگم؟ مثلا اول که ضعیفتر انرژیشون بیشتر، شما مثلا اطراف قفسه سینه و قلبشون مثلا این انرژی سبز رو میبینید. خب یا جای دیگرشون یه لایه دیگه خیلی نازکتری میبینی، ولی خب قوی ترین ناحیه‌هاش همین اطراف قفسه سینه است. متوجه شدی؟ معمولا اکثرا اینجوریه. و مورد بعد این که این حال خیلی خاصه، خیلی پرحافظه است. متوجهید؟ یعنی چیزی رو بهتون بگم، خیلی چیزا رو درش میتونید متوجه بشید از فرد. وضعیت عاطفیش، وضعیت نمیدونم عشقی، اینکه عاشق باشه یا نباشه خیلی واضح مشخصه. عشق سالم داره یا عشق بیمارگونه داره، وابستگی شدید، اینا هم به مرور دستتون میاد. خب یعنی هر لکه تیره‌ای که میمونید دوستان از یک چیز نیست. اینا رو باید تجربه یه سری مواردش براتون در واقع دستتون بیاد و مشخص بشه. چرا؟ به خاطر اینکه افراد مدل های انرژیایی و سیستم های انرژیاییشون یه تفاوت همین با هم دیگه داره.
خب پس میتونید بفهمیم یه عشق سالم داره یا نه، یه عشق وابسته و بیمارگونه داره. میتونیم زخمهای قدیمیش رو متوجه بشه. خب و حالا خیلی از مواقع، حالا اینی که دارم میگم این حال بینی نیست، یه جور ترکیب با مدیونی دارم عرض میکنم خدمتتون. مثلا این وقتی که زوم میکنی روی اون آدمی که مثلا میبینی یه تیری، یه خط تیره بزرگ اینجوری مثلا افتاده روش. خب توی این حالت مدیوما تجربهشون دو شکل میشه. خب یعنی هر دو شکلش رو احتمالاً تجربه خواهید کرد. حالا ممکنه یه مدت مثلا بسته به وضعیت انرژیاییت یه چیزی ببینی، یه مدت دیگه هم ممکنه بسته به وضعیت انرژیاییت یه چیز دیگه ای رو ببینی. دو حالت داره. یا یک تصویر میبینی، اینی که دارم میگم بچه حال بینی نیستی. من مجبورم که الان توی این جلسه بگم شما ممکنه جای دیگه فرصت پیش نیاد. خب وقتی که حاله کدر میبینی یا حاله اینه که یه لکه بزرگ پوشه، اگر میدیوم هستی زوم کن روی اون لکه. زوم که میکنیم احتمال داره دو تا احتمال، یا 50% این که دارم میگم میشه، یا 50% این مدل دیگه که الان میگم. 50% اول، احتمال اول یک تصویر میبینی که از علت غم اون فرده. توجه، یعنی مثلا یه ممکنه یه قبر ببینیم میفهمی که یکی از عزیزانش از دست داده، فوت کرده. یا ممکنه یک صحنه از نمیدونم چجوری بگم، یه صحنه از دعوا مثلا با عشقش رو ببینی، یه صحنه از دعوا مثلا با پدر مادرش رو ببینی، یه حالتی متوجه بشی یه جوری قیده شده. خب 50% دومش یعنی مدل دیگهش اینه که شما بسته به ضمیر ناخودآگاه خودت که انرژی قلب شکسته رو چجوری ثبت کرده باشه. خب یه تصویری میبینی و ممکنه مثلا حتی یک قلب ببینی. خب من میگم بعضی فکر کنم من دارم مثلا کارتون تعریف کنم، نه واقعیه، چون ضمیر ناخودآگاه تو اینجوری ثبت کرده. ممکنه زوم که میکنی بسته به ضمیر ناخودآگاهت و درک خودت و تصویر ذهنی خودت از یک قلب شکسته، مثلا یه قلب ببینی، حتی یه قلبی ببینی که مثلا تیره است، زخم خورده است. خب این واقعی کاملا، حالا ممکنه تجربه بکنید. شما اینو ممکنه ببینید. پس یا صحنه های خاص عاطفی اون فرد رو میبینی، یا اینکه قلب شکسته میبینی، یا یه مفهومی که تو ذهنت هست. دیگه این بسته به ضمیر ناخودآگاهت، یه مفهومی هست قلب شکستگی که حالا تو ذهن تو تصویر ذهنی ثبت شده رو ممکنه ببینی. متوجه شدیم؟ این هستش و خیلی نشون دهنده سلامت عاطفی فرد اون این چاکرا، انرژی سبز رنگ. و متاسفانه به خاطر شرایط عاطفی، به خاطر اینکه ما انسان‌ها تو جوامعی زندگی میکنیم که هم جامعه خودمون، افراد به راحتی همدیگه رو آزرده خاطر میکنن متاسفانه، و محبت ها شاید کمتر شده، شاید مهربانی ها کمتر شده و باعث شده که این چاکرا متاسفانه برای خیلی از افراد دچار یک سری تیرگی ها و گرفتاری ها باشه دیگه. کاریش نمیشه کرد، حتی کاریش که میشه کرد، ولی خب احتیاج به همت والایی داره و اصلاح درون فرد داره. حتی اگر همه باهاش بد باشن، خداوند هست و خداوند عشق خالصه، میتونه قلبش رو تنظیم بکنه روی این که عشق بورزه به خداوند، عشق بورزه به کل طبیعت، عشق بورزه به کل هستی. حتی اگر اونا تو فرکانس پایینی باشن، اونا بد رفتار باشن، اونا نمیدونم مثلا دنبال سلطه باشن، اما تو میتونی بزرگ بشی. و این چاکرا یا بهتر بگم این حال توی جذب شما، یعنی این قدرت جذب شما هم خیلی اثر داره. چرا؟ چون این حاله یه انرژی قوی داره، یه انرژی اتصالی روش داره و این باعث میشه که شما مثلا چیزایی که تو زندگی دوست داری رو بتونی راحت‌تر جذب بکنی. یعنی یه جورایی این حاله توی قانون جذب اثر داره. خب یعنی پاک بودن این حاله از نظر جذبی توی زندگی شما میتونه خیلی خیلی مفید و قدرتمند باشه. آدمایی که چاکرا قلبشون قوی و پاکه معمولا درمانگر هستن، میتونن
شفا بخش انرژی باشن. همون انرژی درمانگرا، ریکیکارها، اینا چاکراهای قلب قوی دارن و دستاشون که خب دروازه خروج انرژی کمک میکنه. و یکی از دوستان توی کامنت های جلسه فکر کنم 2 ویدیو قبل بود، گفته بود که من توی دستام نورهایی مثل اکلیل میبینم، نورهای زیاد و اکلیل میشه. ببین این خیلی چیز خوبیه و نشون دهنده اینه که کانالای انرژی دستت فعاله و اگر یه خورده کار کنی تو حتی میتونی یه انرژی درمانگر خوب بشی. خب و حالا این نیست که فقط اونجا ببینی. خب تو اولا که اینه که فقط با چشم سوم دیده نمیشه، یعنی شک نکن اون با چشم عادی نیست، با چشم سومه که حالا داره فعال میشه و احتمالاً داری با خودت کار میکنی، داری انرژیتو میبری بالا. و این نیست که حالا فقط هم توی کف دستان، خیلی موقع جاهای دیگه هم میبینی، حتی ممکنه توی فضا هم همین انرژی ها رو ببینی. ولی علت این که کف دستت الان داری میبینی و فکر میکنی فقط تو کف دستت، به خاطر اینکه کف دستت سطح انرژیش بالاتره. گفتم یه ویژگی خاصی داره مدل انرژیایی تو، سیستم انرژیاییت، که خیلی مناسب درمانگراست و یکم خودت کار کنی خیلی خوب میشه. و اینکه احتمالاً هم آدم قلباً مهربانی هم هستی، این هم احتمال دیگرشه. یه تجربه، حالا اینم برای افرادی که مدیوم هستن عرض کنم خدمتتون، اینه که خیلی از مواقع شما از چاکرای قلب اون فرد یا مثلا از حاله سبز رنگ قالبش و حالا بستگی داره که چجور بخواد اون در واقع چشم سوم بفهمونه، شما یه سری رشته هایی رو میبینی از اون مثلا چاکر قلبش زده بیرون. خب یه سری رشته هایی رو میبینی که اینا مثلا میبینی بس میشه به آدم دیگه. اگر زوم کنی روی اون رشته ها، معمولا حالا اگر که مانعی نباشه یا مصلحت با قول معروف مصلحت باشه که بخوای ببینی، اون فرد رو میبینی، متوجه میشی خب این آدم مثلا یه وابستگی قلبی شدیدی به اون آدم داره. خب و خیلی از مواقع میبینیم که اینا باعث میشه که یه سری تداخلات براش پیش میاد یا ممکنه اصلا براش خوب باشه اگر اون آدم توی فرکانس خوبی باشه. و اینکه کسی هم که حاله سبزش خوب و درخشان و فعال، این خیلی آماده عشق الهیه، یعنی یه آمادگی خوبی برای عرفان داره، برای اینکه به قول معروف تو مراتب سیر و سلوک پیش بره. اینم هستش انرژی معنوی خوبیه کردن. ببینید دوستان، شما وقتی که با اون فرد مثلا احساس نزدیکی دارید، احساس رفاقت و صمیمیتی دارید و حالا اون فرد یه جوری که اون فرد نترسه، اینی که دارم بهتون میگم برای زمانی که اون فرد با شما همراهه و اینجوری هم نیست که بره جار بزنه به هم بگه حالا مثلا شما توانایی دارید یا چشمتون بازه اونجا. نه، اگر اون فرد مطمئن و راز داره، شما وقتی که چاکر قلبش میبینید مشکل شدید داره، خب نه حالا عادی که همه هستن که نه لازم است، ولی وقتی میبینید آقا مثلا اونقدر مشکل داره که زده مثلا آسم داره طرف یا مشکلات قلبی پیدا کرده، خب بعضی مدیوم ها اینجوری هن که باید خصوصا توی پلای اول باید با دست لمس بکنی. اونی که دارم بهت میگم خیلی خواستم، باید با دست یه لمس بکنی. وقتی دستتو میذاری چشماتو که ببندی احتمالا یه سری چیزا میبینی. خب دستتو بذار روی چاکرای قلبش، از خدا بخواه نشونت بده و بگو خدای هم خودش راضیه هم من دوست دارم ببینم مشکل این آدم چیه، و دست بذار روی قلبش، چشماتو ببند. احتمالا یه سری چیزا و صحنه ها رو میبینی، متوجه میشی که مثلا مشکلش چیه. خب مثلا میفهمی یه بار یک شکست عشقی خیلی بدجوری خورده یا مثلا نمیدونم یه جایی خیلی بدجور دلش شکسته و اگر اون فهمش رو بیرون بریزه، خودش رو تخلیه کنه از چاکراش، اصلا اون مشکلش بیماریش خیلی خیلی زودتر و راحتتر درمان میشه و از بین میره. این هم هست، یعنی بعضی از چاکراها رو شما میتونید، مثلا چاکرای قلب اینجوری هم دستتو بذاری رو بدن فرد، چشماتو ببندی، میگم البته به اون سطح هم رسیده باشی دیگه. کسی که به اون سطح رسیده الان خودش میدونه، نیازی نیست من الان بهش بگم، خودش میدونه که
مثلا دست رو اشیا میذاره یه سری چیزا رو حس میکنه، دست به بدن افراد دست به بدن افراد میکشه، مثلا یه سری چیزا رو بهش الهام میشه. اگر در اون سطح هستی، آره این کار رو میتونی بکنی، کمک کنی بالاخره اون فرد رو، میگن خیلی هم ثواب داره این کارت، و کمکش میکنی که در واقع اون ضمیر ناخودآگاهش، اون تروماهایی که باعث این انرژی راکت و سنگین که اون چاکرا شده و به مرور زده به جسمش، اونا برطرف بشه. بازم حالا سوالی در این زمینه داشتی، در خدمتتون هستم. فعلا در پناه خداوند نور و صفا باشید. خدا نگهدارتون.